بابایی چی رو میگی تو؟ از گشنگی و تشنگی و خستگی. این عکس منه روی دیواره، یعنی پشت کمدم، داخل کمد این شما. آره امروز میخوام برم کلاس ریاضی چون I need it. میخواستم از حیاتون اونو فیلم بگیرم یه آقا اومد. خونه قدیمی. سلام علیکم. چرا موهام لخته؟ نمیخوام انقدر لخت باشه. با من چجوری برم اونور؟ با چجوری برم اونور؟ سلام بر وای مامانی شاخ داری یا من هست. سلام بابایی. سلام بابایی. اسمت چیه؟ اسمت چیه؟ ای بابایی. ای بابایی. ای بابایی. موها اصابم خورد کرده. از الان بلند نبود هم شکلی بود باید حالتش میدادم ولی نشد. البته موهام دیدین دیگه فره. این الان اتو زده است تا بعد دوباره با اتو زندگی سخته. زندگی با اصلا باید کچلش کنیم. یس هی وای یه دفعه آفتاب شد بعد خیلی گرمه. لباسم خیلی کلفته. خب دارم از گرم میمیرم. خیلی الان داره باد میزنه. تا حالا باد نمیزد خیلی گرم بود. اینجا دیگه از همین ساعت بعد یک سر باد میزنه تا فردا صبح. خیامت شو طوری کن. اینطوری کن. اصلا هنر از سرود میباره. میدونستی سازنده بیسکویت مادر مرد؟
صدا این چیه دارم بچه میگم میریم خونه دخترم میریم مامانم میریم به به میخوای یه طبیعت بسیار طبیعی بهتون نشون بدم؟ آره الان میریم پوپ گاو میبینیم. چه این کاری اینو کسی غزل داره باد میبره کم دیگه سرما میخور میمیره شب شد میخوام ازتون فیلم بگیرم چون موضوع واسه ولاگ ندارم میخوام ازتون فیلم بگیرم بکن با این قیافت رو رسانم بریم دیگه خسته شدم نمیخوام فردا برم مدرسه مشتاق ولاگم خوبی؟ این مرد از گشنگی و تشنگی و خستگی چرا این شکلی؟ حالت بده؟ نه درشن نوبل غذا خوردن رعایت کنید نقاشید کو هنرمند خیلی داستانش رمزوری داره اصلا سر کنیم بچه ها اینو من نوشتم خط مامان کی دماغ عمل میکنی؟ اگر بدونیم چقدر امروز تو مدرسه سخت بود وای چقدر قیافم داغونه 6 ساعت تمام ماسک باشه آدم روی توی صورتش قیافش هم اینجوری میشه عادیه پس به قیافم دقت نکنید خیلی وضعیت سختی بود اصلا نمیتونستم من قبل از عید مدرسه رفته بودم از صدای بیرون رو بیشتر از من میشنوید سخت‌ترین چیز ممکن همینه نه غذا خوردم یعنی هیچی نخوردم آبم نخوردم بعد تازه امروز درسای خوبی داشتیم فردا بیشتر هستیم فردا 7 ساعت هستیم فردا که دوشنبه است 7 ساعت هستیم بعد درسامون هم درسای جای خالی یه وضعیه فردا اصلا مطمئنم بعد فردا دیگه نمیتونم برم آخه میدونی شرایط اصلا استاندارد نیست شرایط خیلی سخت اوه چشم موجام وازلین زده بودم نه وضعیت قشنگ ما همین دارم یه دراما میبینم اسمش از 25-21 خیلی دوستش دارم نمیدونم من البته دراما زیاد نمیبینم و ندیدم ولی خب بین درامایی که دیدم این خیلی قشنگ بود خیلی بهم انگیزه میده امتحانای میان ترمم از هفته بعد شنبه شروع میشه یعنی فکر کنم این ویدیو رو که میذارم فرداش امتحان میان ترم دارم
خدافظ.